لحظه تقابل سرنوشت‌ساز نیابتی ایران و آمریکا داره فرا میرسه. در منطقه غرب آسیا، لبنان و سوریه ما شاهد اون هستیم که اتفاقات بسیار مهمی داره رخ میده. امروز یک کمین علیه نیروهای اسرائیلی انجام شد که چند نفر از اونها کشته شدن. در کنار اون در لبنان حوادث بسیار زیادی داره رخ میده و اتفاقات بسیار مهمی داره پیش میاد. به نظر میاد که لبنان داره وارد فاز یک جنگ داخلی و شبه جنگ داخلی میشه. سخنان دیروز رهبر ایران گواه بسیار مهمی است که اتفاقات مهمی قرار رخ بده. در این تحلیل ما این مباحث رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم. لطف کنید تا انتها با ما همراه باشید. به نام خدا سلام عرض می‌کنم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. امروز اتفاقات بسیار مهمی رخ داده. از سخنرانی یا صحبت‌های بدون مقدمه رهبری که یک دفعه اومدن در تلویزیون و این سخنرانی مهمی ایراد کردن تا اتفاقاتی که در غرب آسیا داره میفته. اتفاقات بسیار مهمی در سوریه رخ داده. امروز برای اولین بار ما شاهد اون بودیم که کمینی علیه نیروهای اسرائیلی رخ داد، از جنس کمینی که نیروهای مقاومت در لبنان و فلسطین انجام میدادند. و اسرائیلی‌ها اونجا تلفات دادن. اسرائیلی‌ها سراسیمه شروع کردن بمباران و موشکباران اطراف دمشق که انتقام این عملیات رو بگیرن که مردم سوریه رو بترسونن که این اتفاق تکرار نشه. اما اگر واقعا گروه‌های مقاومت پشت سر این جریان باشن که هنوز معلوم نیست، اتفاق بسیار مهمی داره میفته. دیروز رهبر ایران اومد یک صحبت مهمی در تلویزیون بیان کرد. اولین مورد این بود که پشت پرده هیچ خبری نیست. ایران و آمریکا هیچ مذاکره‌ای نداره، نخواهد داشت و تقابل ایران و آمریکا همینجور ادامه پیدا میکنه. نکته دیگری که ایشون فرمودن این بود که ایران و اسرائیل احتمالاً سطح تنششون بالا میره، یعنی به صورت غیر مستقیم اینو بیان کردن و گفتن ایران باید کاملا متحد باقی بمونه. این اتحاد ایران نشانه اینه که تنش‌هایی در آینده قرار رخ بده. اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. و صحبت مهم بعدی که داشتن صحبت گسترده که در مورد بسیج بود. ببینید از دانشمندان شهیدی که ایشون بسیجی نامیدن تا همه کسایی که امروز در زیر سایه اتحاد دارن ایران رو جلو میبرن به عنوان بسیجی‌های نسل چهارم معرفی شدن که اتفاقات خیلی مهمی میخوان رقم بزنن. ساختار بسیج یعنی ساختار پایه محور مقاومت و ایشون در این سخنرانی تاکید کردن که این ساختار باید گسترش پیدا کنه. در کنار واردات تسلیحات خیلی پیشرفته هوایی و موشکی به ایران، ما شاهد اون هستیم که ساختارهای نظامی و اطلاعاتی ایران داره تغییر پیدا میکنه. یک تغییر بنیادی داره رخ میده و خروجی این تحلیل رو در جبهه‌های مختلف می‌بینیم. حالا کدوم جبهه؟ جبهه سوریه و لبنان. قبل از که ادامه بدم بذارید یک یادآوری داشته باشیم. در گذشته یک تحلیلی من خدمتتون تقدیم کردم. اونجا عرض کردم ایران برای حفاظت از ونزوئلا اومده اقدامات پیش‌دستانه‌ای انجام داد. یه سری کارها رو انجام داد، از جمله گرفتن نفتکش که در خلیج فارس بود. در واقع سطح تنش تقابل جابجا کرد، ونزوئلا از فشار آمریکا کمی خارج بشه. در روزهای گذشته ما شاهد اون بودیم که دوباره آمریکایی‌ها خصوصا ترامپ روی ونزوئلا زوم کرده. در کنارش در سوریه و لبنان همین اتفاقات افتاده، خصوصا لبنان. مقامات اسرائیلی به سرعت عجله دارن که تعیین تکلیف بشه، یعنی لبنان بیاد برای حزب الله تعیین تکلیف کنه و حزب الله رو خلع سلاح کنه. خب حزب الله این کارو قبول نمیکنه هرگز. اما چرا این اصرار داره و این مقامات اسرائیلی عجله دارن؟ برای اینکه آمریکا هر لحظه ممکنه درگیر یک جنگ دیگه بشه و اسرائیل به تنهایی حتی از حماس هم بر نمیاد. در جنگ این 2 سال گذشته شما دیدید از 7 اکتبر به این ور اسرائیل تمام تلاش خودش رو کرد حماس رو نابود کنه، اما مجبور شد آخر سر بره با خود حماس قرارداد ببنده، آتش‌بس امضا کنه، اسرا آزاد بشن. و عملاً حماس سر جاش موند، با اینکه بمباران گسترده‌ای در غزه انجام داد، 2 سال مردم به خاک و خون کشید، اما حماس تکون نخورد. یعنی اتفاقات عظیم‌تری رخ بده. چرا؟ چون حزب الله خیلی خیلی مسلح‌تر از حماس است. دستش باز، نیروهای بیشتری داره، تسلیحات مجهزتری داره. همه اینها رو اگر کنار هم بذارید می‌بینید اسرائیل به شدت از حزب الله وحشت داره و نتانیاهو هم برای بقای سیاسی خودش نیاز به جنگ داره. اینها اومدن از طریق دولت لبنان فشار زیادی وارد کنن که حزب الله لبنان خلع اصطلاح بشه. خب نشد، نتونست. اخیراً دوباره به لبنانی‌ها اخطار داده شده که اگر تا فلان تاریخ این کارو نکنید ما یه اتفاق بزرگی رقم می‌زنیم، تحریم گسترده می‌کنیم، مردم رو می‌ترسونیم، نمیدونم بمباران می‌کنیم، از این حرفا. خب میخوان هر جوری شده در داخل لبنان یک سری اتفاقات رقم بزنن. و امروز خبر رسید که نیروهای حافظ صلح سازمان ملل هم از لبنان خارج شدن، بخش زیادیش دارن خارج میشن
همه این اتفاقات نشون میده که اینها برای لبنان یک نقشه بزرگی داره. اسرائیل یا میخواد حمله کنه، یک حمله نظامی گسترده داشته باشه، همزمان در داخل لبنان هم گروه‌های مختلفی که همراه اسرائیل هستن، هم پایه اسرائیل هستن، بیان وسط سعی کنن با حزب الله درگیر بشن و یک ضربه اساسی به حزب الله بزنن. چرا این اتفاق داره رقم میخوره؟ برخی از اونها بابت شکست‌هایی است که اسرائیل در این 2 سال گذشته متحمل شد، نتونست علیه حزب الله، حماس، ایران، یمن جای پیروزی قطعی به دست بیاره. فقط تونست سیاست جنگ میان جنگ‌ها رو اجرا کنه که این سیاست حالا بعداً کامل توضیح میدم. همونطور که خدمتتون عرض کردم، نتانیاهو نیاز به جنگ داره که در سیاست اسرائیل باقی بمونه. از طرف دیگه در لبنان هم نتونستن کاری کنن، مجبورن یه اتفاق بزرگی رقم بزنن. ایران اومد چیکار کرد؟ ایران به نظر من، البته این هنوز تحلیل نیست، یعنی نمیشه گفت قطعیه، چرا؟ چون کسایی که به اسرائیل حمله کردن هنوز ماهیتشون مشخص نیست 100%. ولی من به نظرم میاد از جنس همون اتفاقی است که در خلیج فارس رخ داد در زمانی که آمریکا می‌خواست به ونزوئلا حمله کنه. این حمله‌ای هم که یا کمینی هم که علیه اسرائیلیا رخ داد از جنس همون حمله بوده و عملاً اسرائیلی‌ها چاره‌ای نداشتن جز با سوریه بخوان تقابل داشته باشن و حواسشون از لبنان کمی پرت بشه، خب چون مجبور بیاد جواب کمین رو بده دیگه. این یه پیام روشن برای اسرائیل داره که اگر تو بخوای به حزب الله حمله کنی، من از سوریه‌ای هم که فکر می‌کنی از محور مقاومت خارج شده بهت حمله می‌کنن. ساختارهای محور مقاومت در سوریه هست، یعنی هیچ اتفاقی هنوز برای اونها نیفتاده به اون صورت. انبارهای پشتیبانیشون هست، سلاح‌های مخفیشون هست، همه سر جاشونه. درسته دولت سوریه سقوط کرده، اما حداقل میشه یه حزب الله سوریه خیلی قوی از این داخل در بیاریم. کافیه فقط یک کمی مردم سوریه به هم بیان، به خودشون بیان، کمی متنبه بشن و این محور مقاومت سریعا اوج میگیره. حتی ممکنه دولت جولانی هم سرکوب کنه. طرفداران دولت جولانی کیا هستن؟ ترکیه هست، قطر هست، امارات هست و عربستان و چند تا کشور دیگه. اینها خودشون باید دعا کنن که اسرائیل بهشون حمله نکنه، چه برسه بخوان جلوی حمله اسرائیل بایستن و از سوریه دفاع کنن. تنها گزینه مردم سوریه محور مقاومته، خودشون میدونن. حالا همزمانی که اینها میخواستن لبنان رو به هم بریزن، این اتفاق افتاد و نتانیاهو و اسرائیل مجبور در سوریه هم اقداماتی داشته باشه. عملاً محور مقاومت بعد از صحبت‌هایی که دیروز رهبر انقلاب داشته، تغییرات گسترده‌ای داره در زمین بازی اجرا میکنه. در خود لبنان هم حزب الله به سرعت فعال شده. با اینکه اسرائیل سعی میکنه ترور انجام بده، اما این ترورها برخی از اونها به این دلیل موفقه که مقامات یا فرماندهان ارشد حزب الله به سرعت دارن یک سری کارها رو انجام میدن، یعنی تو پناهگاه مخفی نشدن. عملاً داریم زیرساخت‌های داخلی برای مقابله با تحرکات داخلی اسرائیل در لبنان آماده می‌کنیم که چی؟ که اگر گروه‌های لبنانی بخوان به نفع اسرائیل وارد عمل بشن، اول اونها جواب بگیرن، بعد حزب الله گستره عملش رو افزایش بده، سپس پاسخ‌های موشکی سنگینی به اسرائیل داده بشه. برای اینکه آمریکا هم اینجا وارد عمل نشه، همزمان ما اومدیم جبهه چین و ونزوئلا رو فعال‌تر کردیم. در جنوب شرق آسیا اتفاقات خیلی مهمی رخ داده. چینی‌ها صداشون رو بالا بردن، تهاجمی‌تر دارن صحبت میکنن، چرا که ژاپن و کره جنوبی صحبت‌هایی کردن که ما نیرو به تایوان میفرستیم. ژاپن عملاً نیروی دریایی هوایی قوی داره، اما نیروی انسانی نداره. در کنارش کره جنوبی ارتشش نیروی زمینی خوبی داره. اینها اگر با هم دیگه متحد بشن، باور دارن که میتونن حتی به تایوان هم نیرو ارسال کنن یا اعزام کنن و در مقابل چین بایستن. ببینید سطح حماقت این دو تا کشور رو می‌بینید، مقاماتشون درگیر هستن، هیچ چاره‌ای ندارن. مجبورن هرچی آمریکا میگه انجام بدن. الان برای اینکه چین رو درگیر یک جنگ نیابتی کنه، آمریکا اومده ژاپن و کره جنوبی انداخته جلو. خب همزمان ایران اومده یه سری کارها اونجا داره انجام میده. همونطور که در سوریه ما ضرباتی زدیم، در جاهای دیگه، در 3 نقطه دیگه از جمله ونزوئلا و جنوب شرق آسیا و یک نقطه دیگری که حالا نمیشه گفت، ایران داره کارهای خیلی خوبی انجام میده. عملاً توان آمریکا و هژمون غرب در 3 جا قرار پخش بشه و اون به قول معروف پیوستگی و هماهنگی که اینها دارن میخوان بریزن توی لبنان یا به ونزوئلا حمله کنن از بین میره. کافی ایران زمان بخره. برای ایران زمان خیلی مناسبه، خیلی به نفع ایرانه، برخلاف آمریکا و اسرائیل. اونها کمبود زخم دارن، به شدت نگران این هستن که درگیری‌ها از کنترلشون خارج بشه و به سطح بالایی برسه.
دلیل این که در ایران اومدن خرابکاری‌ها رو آغاز کردن، جنگل آتش زدن، میخوان اقدامات به قول خودشون خلاف انجام بدن یا خرابکاری‌های شرافتمندانه انجام بدن، همین بوده که ایران از داخل درگیر کنن که ایران نتونه این تحرکات بین‌المللیش انجام بده. اما واقعا ما می‌بینیم ایران در سطح بین‌الملل بسیار فعال شده. تقابل هژمونیک که آمریکا داره انجام میشه. دوستان این اتفاق خیلی بزرگیه، خیلی خیلی بزرگه. ما طرف مقابلمون ابرقدرت دنیا و یک هژمون به پهنای نصف قاره است، هژمون غرب. تمام قدرت ناتو، نمیدونم قدرت نظامی، اقتصادی، همه چی دست اینها بوده. نظم دنیا نظم غربی آمریکایی بوده. چند صد سال نظم اصلا نظم غربی بوده. الان تازه ایران بلند شده در کنار چین و روسیه که حالا یه جبهه مشترک تشکیل دادن، میخوان نظم بیارن، نظم شرقی کنن. چین و روسیه تقابل مستقیم با آمریکا ندارن، حتی تقابل نیابتی آنچنانی ندارن. روسیه درگیر اوکراین هست، یک جبهه نیابتی هست. همین ایران در چند جبهه نیابتی، سودان، سوریه، نمیدونم لبنان، حماس، ونزوئلا داره میجنگه. شوخی نیست. یمن رو در نظر بگیرید. تا پیش از این تقابل ایران با یمن در باب المندب بود. ببخشید، تقابل ایران با آمریکا در باب المندب و خلیج فارس و اینجا خلاصه میشد. اخیراً تقابل رسیده به سطح ونزوئلا، اون برای آبها. اصلا شوخی نگیرید اینو. این زورآزمایی که ایران داره انجام میده، اگر پشتش موفقیت سریع بیاد، یک شب ایران به یک جایگاه طلایی میرسه، یک شب هژمونش تثبیت میشه. تمام کشورهای منطقه مجبورن سرشون رو بندازن پایین، بیان جلوی ایران زانو بزنن. این یه واقعیته. چین، روسیه مجبوره برای اینکه آینده خودشون تامین کنن به صورت گسترده در اقتصاد ایران سرمایه‌گذاری کنن. اگر دولت ایران و دولت مردان ایران نیان پالس غربگرایی بفرستن و پالس تسلیم بفرستن و امثال خاتمی و نمیدونم نوچه‌هاش که امروز در داخل ایران دارن میگن برید تسلیم بشید، خرابکاری نکنن، ایران میتونه یه شب به یک جایگاه رویایی برسه. با اینکه ما وارد یک جنگ شده بودیم، جنگ مستقیم 12 روزه شده بود ایران با اسرائیل و آمریکا و 12 روز بعد ایران پیروز این جنگ بود و هزینه‌ای که دشمن داشت بسیار بیشتر از هزینه‌ای بود که ایران تحمل کرد. این یعنی که ایران اقدامات تقابلیش افزایش میده. چرا؟ چون دید اگر بخواد در بخش مذاکره سرش رو بندازه پایین، مذاکره کنه، دشمن میاد در خانه خودش مقاماتش رو ترور میکنن، حمله میکنن و جنگ را میفته. برای که جنگ در داخل خاک ایران نیاد، ایران تصمیم گرفته جنگ رو ببره به اطراف سرزمین‌های اشغالی و اطراف اسرائیل، این جنگ رو راه بندازه. تعارف هم نداره، این جنگ اونجا شدت میگیره و خود اسرائیلی‌ها اینو به خوبی میدونن. برای همین به سرعت دارن دست و پا میزنن در قفقاز جنوبی، در لبنان و جای دیگه بیان وسط. حالا باید اجازه بدید ببینید در روزهای آینده لبنان وضعیتش به کدوم سمت میره. اگر پاتکی که ایران زده باشه همونجور که برای ونزوئلا مفید بود و حمله آمریکا به ونزوئلا رو حداقل 2 هفته عقب انداخت تا حالا تا امروز، این اتفاق هم برای اسرائیل قطعاً به تعداد ماه‌های بیشتر یا هفته‌های بیشتری جواب میده، چون قدرت آمریکا چندین برابر اسرائیل، چند صد برابر. اصلا اسرائیل نمیشه با آمریکا مقایسهش کرد. آمریکا یک هژمون، اسرائیل یک بازه زمانی میشه گفت. ایران وقتی تونست آمریکا رو 2 هفته تا امروز عقب بندازه، قطعاً میتونه اسرائیل چندین ماه یا چند سال عقب بندازه. جبهه سوریه رو دست کم نگیرید. ایران در تمام این زمانی که در سوریه حضور نداشت، در زیر پوست سوریه داشت کارهاشو جلو میبرد. حزب الله سلاحش رو تحویل میگرفت، حماس چیزهایی که میخواست رو میگرفت. اسرائیلیا فشار می آوردن، آمریکایی‌ها فشار می آوردن به جولانی که تو برو هر جوری میتونی با اینها مقابله کن. نتونستن ردی بزنن شبکه نفوذ ایران رو پیدا کنن و نخواهند تونست. زیرساختای ما اونجا خیلی گسترده تر از این حرف است. خیلی بخوان غلط اضافی کنن، خود سوریه به هم میریزه. اونها اینو به خوبی میدونن. فعلا بازی از مرزهای ما رفته به سمت لبنان. یعنی اینها اومدن به ایران حمله کردن که در ایران جنگ را بندازن. در باکو تسلیحات آورده بودن، بیش از 50 میلیارد دلار سرمایه گذاری اونجا انجام شده بود که باکو بشه یک پایگاهی برای اسرائیل. ترکیه بیاد در قفقاز جنوبی به ارمنستان حمله کنه، قفقاز جنوبی بشه منبع تروریست های سلفی برای ایران بخوان کارهایی کنن، در شمال عراق بخواد این اتفاقات بیفته، در شرق ایران، در پاکستان ما شاهد جنبش های خطرناکی بودیم و این اتفاقات در دور تا دور ایران داشت رخ میداد. حالا ایران داره بازی رو میبره در اطراف مرزهای اسرائیل، همون جایی که در 2 سال گذشته وجود داشت و ما بعد از روی کار اومدن دولت آقای پزشکیان و سیاست‌های عقب نشینی که این دولت در پیش گرفت، رفت مذاکره کرد، این دو منو گول زدن، فریب دادن، هر یه ما یه باری فریب میخورد پزشکیان. دیدیم این اتفاقات پی در پی رخ داد. سوریه از محور مقاومت خارج شد.
اینها اومدن حتی به ایران حمله کردن و طمع داشتن برای زدن حزب الله هشت شعبی عراق. چرا؟ چون دولت ایران پارس ضعف و مذاکره صبح تا شب میفرستاد. با وجود این افراد ایران داره کارها رو جلو میبره، بخش داخلی داره کنترل میکنه، تحریرات گسترده‌ای داره شکل میده. اگر بخش غربگرا بخوان غلط اضافی کنن در داخل تصفیه حساب‌های گسترده هم انجام خواهد شد. حاکمیت دیگه اینها رو نمیتونه تحمل کنه. صحبت بحث پیچیده‌ای هست، حالا بعداً اینو ادامه میدیم. جبهه‌های مختلف ایران داره گسترش پیدا میکنه. در نهایت فقط یه نکته رو خدمتتون عرض کنم، در ماه‌های آینده ما شاهد اون هستیم که سطح تنش تا لحظه انفجار میره و زیر پوست اتفاقات بسیار مهمی داره رخ میده. آیا اینها به جنگ ختم میشن، جنگ مستقیم ایران با اسرائیل؟ با این فرمونی که ما داریم میریم جلو خیر، مگر اینکه دوباره این غربگرا در داخل غلط اضافی کنن، داخل به هم بریزن و اونها طمع کنن. تا زمانی که شما رفته باشی پشت دروازه‌های اسرائیل و در سرزمین‌های اسرائیل فعالیت کنی، اونها نمیتونن بیان به سمت ایران و ایرانو تحریک کنن یا به ایران حمله کنن، چون ضربات بسیار سنگینی میخورن. ایران داره محور مقاومت یک باز تولید جهانی میکنه و در مقابل آمریکا و غرب هم بیکار ننشسته، دارن یک کارهای خیلی خیلی پیچیده انجام میده که این کارها بمونه برای تحلیل بعدی. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. حتما تحلیل برای دوستانتون بفرستید. اگر خواستید، مایل بودید، خوشتون اومد، تحلیل لایک کنید ویدیو رو. و جهت حمایت دوستانی که خارج از کشور هستن میتونن از لینک پیپل استفاده کنن، در بخش توضیحات هست. دوستانی که در داخل ایران هست شماره حساب اونجا وجود داره. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. خیلی خوشحالم که تونستم با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان باشیم. انشالله روز به روز شاهد گسترش قدرت ایران خواهیم بود. یا علی، خداحافظ.